سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. یه هفته نبودیم، رفته بودیم سفر به تهران و کرج. یه جایی نوستالژی رو دیدیم. داخل قسمت دیگه درباره اون جاهای نوستالژی صحبت میکنم و اتفاقایی که افتاد. اما توی این برنامه میخوایم درباره این صحبت بکنیم که چجوری میشه بازی پلی 1 رو روی گوشی اندروید انجام داد، چون خیلی سوال کرده بودن که چجوری میشه. بریم که ببینیم. خب بچه، وارد برنامه گوگل کروم اون پایین میشید. اینجا این گزینه رو سرچ میکنید، سر خط اول که درش خط کشیدم رو سرچ میکنید. وارد سایت اول فارسروید میشید. وقتی وارد شدید میاید پایین تر اسکرول میکنید تا دانلودش بکنید. گزینه دانلود رو پیدا میکنید، اینجا میزنید سبگ بالا سبز بالایی و بعد میاید بالاتر این پوشه رو هم دانلود میکنید. درش نوشته دانلود SCPH. وارد فایل منیجر میشید، پوشه دانلود، بازی رو اول نصب میکنید. بعد از نصب بازی این پوشه رو از حالت زیپ خارج میکنید. بعد خارج کردید وارد خود اپلیکیشن میشید. گزینه چهارم رو میزنید، گزینه سیمولیتد بایوس رو میزنید. اینجا میرید اون پوشه رو پیدا میکنید، SCPH رو روش میزنید که بایوس جایگذاری بشه. اینجا وارد گوگل کروم میشید، یه بازی رو دانلود میکنید. من سربازان کوچک رو میخوام دانلود کنم. این بازی رو دانلود میکنم، بازی جالبیه به نظرم. بازی از حالت زیپ خارج میکنید. این بازی فایل بازیش میبرید داخل این پوشه APSXE اون پایین گوشه چپ. اینجا جایگذاری میکنید، دوباره وارد برنامه میشه. ران گیم رو میزنید، گزینه رفرش رو میزنم که اگه جای دیگه هم بازی باشه پیدا بکنه. داره رفرش میکنه، میگرده، سرچ میکنه. خب همون سربازان کوچکه، روش میزنم و بازی اجرا میشه. اینم بازی خاطر انگیز سربازان کوچک. One, start. Thank you. بچه ها، این هم از آموزش اجرای بازی پلی 1 روی گوشی اندروید. امیدوارم که لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید، یادتون نره. ممنونم. تا برنامه بعدی، فعلا خدافظ.